تیتر اول امشب: توطئه برای ربودن روزنامه‌نگاران و فعالان سیاسی ایرانی. FBI میگوید سرویس‌های اطلاعاتی ایران به دنبال ربودن مسیح علی نژاد و افرادی دیگر از آمریکا، کانادا، امارات و بریتانیا بودند. فرصت دولت 12 را از دستش گرفتند. امیدواریم دولت 13 کار را تکمیل کند. گفته‌های حسن روحانی درباره مذاکرات احیای برجام. افتتاح سفارت امارات متحده عربی در تل‌آویو با حضور رئیس جمهوری اسرائیل و پاسخ اصغر فرهادی به خبرنگار ایران اینترنشنال. کارگردان فیلم قهرمان از شرایط کار در ایران میگوید. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. دادستانی ایالات متحده در ناحیه جنوبی نیویورک 4 نفر رو به توطئه چینی برای ربودن مسیح علی نژاد، روزنامه‌نگار منتقد حکومت ایران، متهم کرده. یک زن ایرانی به نام نیلوفر بهادری‌فر هم به اتهام همکاری با این توطئه در کالیفرنیا بازداشت شده، هرچند فعلا با قرار وثیقه آزاده. این یکی از عجیب‌ترین موارد تلاش جمهوری اسلامی برای ربودن یا ترور منتقدانش در بیرون مرزهای ایران. FBI، پلیس فدرال آمریکا، مدعی ماموران اطلاعاتی ایران به دنبال ربودن افرادی دیگری هم در آمریکا، کانادا، بریتانیا و امارات متحده عربی بودند. وزارت خارجه ایران این ماجرا رو بی‌پایه و مضحک خونده. در طول برنامه با تیمی از زبده‌ترین کارشناسان خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. پیش از همه اینجا در استودیو با من آرش آرامش، کارشناس امنیت ملی و حقوقدان با ماست. آقای آرامش، چه پرونده پیچیده و عجیبی، باور نکردنیه نه؟ نه، خیلی هم باور کردنی نیست. شما در نظر داشته باشید در حدود 8 سال پیش در کافه میلانوی واشنگتن دی سی، جای بسیار معروفی است، می‌خواستن از طریق استخدام کارتل‌های مواد مخدر سفیر آن موقع عربستان سعودی رو ترور کنند. خب FBI خیلی سریع اون رو رصد کرد و جلوشو گرفت. بعد از حمله به هواپیمای مسافربری ایران ایر در بندر عباس، یعنی در خلیج فارس، که کاپیتان گودوین، ناخدا گودوین، فرمانده نیروی دریایی که کاپیتان یو اس اس ونسنبور در خونش در سان دیگو می‌خواستن ترور بکنن، در خونه اون بمب گذاشتن. مال دهه 90 میلادی است. هرچند که اعمال تروریستی و به قول معروف اون نقشه‌های خرابکارانه جمهوری اسلامی در خاک آمریکا خیلی محدود بوده نسبت به اروپا، ولی صفر هم نبوده. سخت‌تر هست براشون، بسیار دشوارتر رسیدن به خاک ایالات متحده به 2 دلیل: سفارتخانه ندارن اونجا، تحت لوای دیپلماتیک نیستن و دفترشون در نیویورک هم اونهایی که اونجا هستن یک محدوده شعاعی عبور و مرور دارن. شما اگر در دفتر دیپلماتیک جمهوری اسلامی در نیویورک کار میکنید، سفیر که نیستید که فرستادی اونجا هستید، به خاطر همین نمیتونید خیلی از مناطق سفر بکنید. ولی در بلژیک، در آلمان، در سوئد، در دانمارک، در فرانسه، اونایی که تحت لوای بین‌المللی دیپلماتیک میان و پاسپورت دارن میتونن باهاشون اسلحه هم بیارن. جالبه، ولی از خود امکانات سیستم آمریکایی استفاده کردن برای فریب دادن یک کارگاه خصوصی، یک شرکت کارگاه خصوصی. اینم نکته جالبیه. نشون میده که دسترسی اطلاعاتی شما چقدر محدوده که مجبورید از یک کارگاه خصوصی استفاده کنید. این کارو در اروپا نمیکنن. در اروپا آدم دارن، در اروپا سلولهای اطلاعاتی دارن، در اروپا آپریتور دارن، عمال اطلاعاتی دارن و کسایی هستن که میتونن عملیات انجام بدن. در آمریکا این دسترسیشون بسیار محدودتره به دلایل مختلف. ویزا آمریکا گرفتن سخت‌تره، جمهوری اسلامی سفارت نداره، مجبور شدن برن کاراگاهی رو استخدام بکنن. در ترور قبلی می‌خواستن سفیر ایالات متحده، عربستان رو در آمریکا ترور کنن، مجبور شده بودن که بیان با یک سری از دلالان مواد مخدر هم پیاله بشن. یعنی شما همه اینا رو نگاه می‌کنید ببینید که باز اون نفوذی که میخوان در اروپا داشته باشن و دارن تا یه حدی در داخل خاک آمریکا کمتره، مجبورن به اشخاص ثالث برن، ولی باز این از خطر کم نمیکنه. بالاخره آمدن به یک همچین کارگاهی تحت لوای اینکه فلان کس بدهکار هست در امارات متحده، اون رو استخدام کردن. از اون خواسته بودن که من در شکایت داشتم میخونم در این دادخواست کیفری فدرال که گفته بودن در هر ساعت که شما کار میکنید حداقل 5 دقیقه ویدیو و حداقل 10 تا عکس بگیر. حتی خواسته بودن که دوربین بگذارین در یک ماشینی به صورت زنده پخش بکنید عبور و مرور، نه فقط ایشون بلکه دوستان، آشنایان و افراد مختلفی که می آمدن خانه خانم مسیح علی نژاد. و از اون طرف هم داشتن تحقیق میکردن که مثلا اگر بخواند شخص رو از کشور خارج بکنن، از کدام بندر در بروکلین
قسمت شرق نیویورک، از کدام بندر در منهتن قسمت جنوب نیویورک. این دو تا شهرهای مختلف نیویورک 5 تا شهر، کوینز، منهتن، بروکلین، برانکس و لانگ آیلند، مثلا استاتن آیلند. این از کجا خارجش بکنن؟ یا حتی آمده بودن نگاه کرده بودن نجات غریق از کجا استخدام بکنن. اینها همه در اثبات جرم توطئه یا کنسپیرسی شما یک قدم محرک باید بردارید. میگن overt act. اینا همه اون overt act هست، یعنی قدم قاطع، قدم ثابت. شما در توطئه لازم نیست هدف خودتون برسید. توطئه به قتل و توطئه و خود قتل فرق میکنه. توطئه به آدمربایی و آدمربایی در قانون فرق میکنه. توطئه برای آدمربایی یعنی یک نفر بیشتر، کنسپیرسی، یک نفر بیشتر، 2 نفر، 3 نفر، 4 نفر با همدیگه تبانی میکنن. دقیقاً گعده بکنن، هم تبانی و اجماع نظر بکنن و بعد از اون یک قدم موثق، یک قدم محرک بردارن و این قدم ها برداشته شده بود. 44-43 صفحه این شکایه هست. دادستانی جنوب نیویورک دادستانی شوخی برداری نیست. همونطوری که میدونید هم از لحاظ مالی هم از لحاظ پرونده های تروریسم که از اگه نه مهمترین یکی از مهمترین بخش‌های قضایی امریکاست. وزارت دادگستری هم به وزارت مستقل. این پرونده ولی از 2 سال پیش شروع شده، یعنی اینطور نیست که اینها دیروز این کارو کرده باشن. از 2 سال پیش در خاک آمریکا این عملیات رو شروع کرده بودن. اف بی آی اینها رو زیر رصد داشت. خود خانم علی نژاد هم حتی میگفت که اف بی آی وقتی بهش گفت که مورد در واقع تحت تعقیب هست به خانه امن بردن، حتی اون شرکت کارگاه خصوصی خانه امن رو هم پیدا کرد و همچنان دنبال رصد او بودن. بله بوده و خیلی این باعث تأسفه که یک شخصی در یک کشور آزاد آنچنان زیر فشار میاد که مجبور به خانه امن بره. ولی از اون طرف هم در نظر داشته باشید در کشور قانونمدار پلیس اونجاست که از شما حفاظت بکنه، نه اینکه شما رو ساکت بکنه. نگفتن شما دیگه حرف نزن، نگفتن شما فعالیت نکن، گفتن شما در لوای قانون اساسی آمریکا کارتون رو بکنید با کمال احترام. ولی از اون ور هم برای ایشون حفاظت موجود رو فراهم کردن. خیلی موقع هم در این عملیات‌های اطلاعاتی خب شما یک خانه امنی رو به وجود میارید، چون بالاخره خب آدرس شخص حقیقی یا حقوقی نسبتاً قابل دسترس است. شما می‌خواید پیدا بکنید و اون موقع رصد بکنید ببینید که دسترسی طرف مقابل، یعنی فقط اطلاعات نیست، ضد اطلاعات هم هست، دسترسی طرف مقابل چقدر هست به کجا پیش میره در واقع. دقیقاً. ولی این عملیات پیش پا افتاده نبوده. نمیخوام از ثقل قضیه بکاهم. نه احمقانه شاید بوده ولی پیش و پا افتاده نبوده. عملیات جدی بوده و فراموش نکنیم که کارهای مشابه جمهوری اسلامی کرده. مگر روح الله زم نبود؟ مگر شارمحت نبود؟ خیلی‌ها ممکنه بگن این عملیات به نظر خیلی عجیب میاد ولی جمهوری اسلامی در کارنامه‌اش داره اقداماتی این چنینی. میخوام اینو ازتون بپرسم که به نظر خانم علی نژاد هم تنها کسی نیستش که در این ادعانامه اسمش آمده، هرچند اسمش به طور مستقیم نیامده ولی خودش تایید کرده که در واقع قربانی شماره 1 اگر عنوان درستی باشه او هست. 4 نفر دیگر هم هستن اتفاقا در اروپا، امارات متحده عربی و کانادا. بله افراد دیگه هستن. البته که این خیلی مرسوم هست در بسیاری از دادخواست‌های کیفری موقعی که میگن اسم شخص اسم نبرده، قربانی یکم اسم ایشون رو آوردن به دلایل مختلف. شاید نخواهن جلب توجه زیاد بکنن. خب بالاخره خانم مسیح علی نژاد شاید خودشون نخوان که بالاخره اون آزادی هایی که دارن بیشتر تحت فشار قرار بگیره. دولت فدرال هم نیامده اسم ایشون رو بیاره ولی خب ما الان میدونیم که ایشون خودشون هم تایید کردن که ایشون بودن. اشخاص دیگه هم هستن. در مجموع این پرونده است که از جهت دیگه هم از لحاظ حقوقی هم از لحاظ سیاسی مهمه. این در خاک ایالات متحده اتفاق افتاده. سیاسیشو گفتی در بحث مذاکرات احیای برجام هست و خیلی از جمله خود خانم علی نژاد دارن میگن که چطور شما با یک همچین دولتی میخواید مذاکره بکنید که یک شهروند آمریکایی رو در خود خاک آمریکا میخواد بدزده و ببره به ایران. بدون شک. یعنی شما الان دارید یک به قول معروف پا گذاشتن یا پایمال کردن حریم تمامیت ارضی کشوری در داخل خاک ایالات متحده خواستن آدمربایی بکنن. ایالات متحده همیشه واکنش نشون میده موقعی که دولت پوتین میاد در لندن آدم میکشه. دولت پوتین میاد در فلان کشور، در کشور دیگر، در شهرهای مختلف اتحادیه اروپا آدمربایی میکنه. خب این در خود خاک ایالات متحده اتفاق افتاده. این دیگه بر ما یک حقیقت است. دیگه اف بی آی و وزارت دادگستری نهادهای سیاسی نیستن. از 2 سال پیش هم بوده. یعنی اینطور نیست که آقای بایدن در رو واز گذاشته باشه اینا آمده باشن تو. اما دولت آقای بایدن و آقای بلینکن به عنوان وزیر خارجه و جیک سالیوان به عنوان مشاور امنیت ملی الان بار بر دوش اینهاست. نمیتونن بگن خب حالا این بحث جداست. نه خیر، در خاک امریکا اتفاق افتاده. ماهیت و هویت و به قول خود خانم علی نژاد دی ان ای این حکومت همین است
خب اگر مسئله هسته هم حل بشه، آیا مسائل دیگه که شما در منطقه و فراتر از منطقه در ونزوئلا و کوبا و غیر ذالک با اینها دارین حل شدنی خواهد بود یا خیر؟ ممنونم از شما آرش آرامش اوغدان و کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو با ما. همکار دیگرم آرش علایی هم از دفتر ما در واشنگتن دی سی به ما اضافه شده. آرش، از تازه ترین ها بگو، این پرونده تازه جزئیاتش منتشر شده، چه چیزهای بیشتری میدونی؟ ببین، دیشب من به وزارت امور خارجه آمریکا ایمیل زدم، بخش مطبوعاتیشون، و سوال پرسیدم ازشون که آیا این حرکت رو محکوم میکنند یا خیر. وزارت خارجه آمریکا یک متنی رو برای من به عنوان پاسخ فرستاد که در اون کلمه محکومیت وجود نداره. یعنی وزارت خارجه آمریکا راجع به این صحبت کرده که جمهوری اسلامی حق مردم رو سلب میکنه، پایمال میکنه حقوق و آزادی‌های فردی رو، و سعی میکنه که فعالین سیاسی و فعالین اجتماعی رو ساکت کنه. اما محکومیت اینکه این حرکت آیا محکوم است، آیا اینکه الان دولت جمهوری اسلامی داره تلاش میکنه، همونجوری که آرش آرامش هم اشاره کرد، در خاک کشور دیگری سعی کنه یکی از شهروندان اون کشور رو بدزده، این یک حرکتی است که شما فکر میکنید که اصولا وزارت خارجه آمریکا باید به صورت قوی اون رو محکوم کنه؟ یک منبع ناشناس به پلیتیکو، به نشریه پلیتیکو، خانم نهال توسی از وزارت خارجه گفته که این حرکت رو محکوم میکنه، ولی این منبع ناشناس است. چرا وزارت خارجه آمریکا دلش میخواد که ناشناس بمونه اون فردی که داره این داستان رو محکوم میکنه؟ آیا به خاطر این هست که میخوان حکومت ایران رو ناراحت نکنند؟ خانم مسیح علی نژاد در ضمن همین چند ساعت پیش با شبکه CNN آمریکا صحبت کرد. از شبکه CNN مستقیم ازش پرسید که آیا از دولت بایدن راضی است. خانم علی نژاد گفتش که از FBI تشکر میکنه و از FBI راضی است، ولی عین جمله خودش این بود که سرخورده شده از دولت بایدن و راضی نیست از وزارت خارجه دولت بایدن، اینکه چگونه این کشور و این دولت داره سعی میکنه هنوز با جمهوری اسلامی اون گفتگو و رابطه رو داشته باشه و حتی لحنش رو جوری عوض نکنه که یک وقتی بخواد حکومت جمهوری اسلامی رو ناراحت بکنه. میدونیم که متهمان مختلفی در این پرونده وجود دارن. یه نفر از اونها بازداشت شده، هرچند با قرار وثیقه فعلا آزاد هست. یک تصویری به ما بده از وضعیت اونها. احتمالاً ایران هستن، کجای دنیا هستن؟ همون 4 فردی که در اون در واقع کیفرخواست وزارت دادگستری آمریکا اسمشون آورده شده که هر 4 نفر در ایران هستند، ولی یک خانومی در ایالت کالیفرنیا به نظر میاد که به همدستی با اون گروه متهم شده، فعلا با قرار وثیقه آزاد هست. نمیدونیم آیا خبر داشته دقیقاً داره با جمهوری اسلامی و مامورین جمهوری اسلامی کار میکنه یا بی خبر بوده، اون هم مشخص خواهد شد. تنها اطلاعی که داریم این است که ایشون فعلا با قرار وثیقه بیرون هست و متهم شده به اینکه فعالیت‌های بانکی و پولشویی‌های بانکی رو برای این گروه انجام داده. ممنونم از آرش علایی، همکارم در دفتر ما در پایتخت آمریکا واشنگتن دی سی. یکی از شهروندان ایرانی ساکن آمریکا که جمهوری اسلامی موفق به ربودن او شد، جمشید شارمهد بود که در سفری به امارات از اونجا به عمان و بعد به ایران منتقل شد. در بخشی از ادعانامه دادستانی ناحیه جنوب نیویورک به ماجرای ربوده شدن او هم اشاره شده. غزاله شارمهد فرزند جمشید شارمهد از کالیفرنیا با ماست. خانم شارمهد، نزدیک 1 سالی هستش که پدر شما ربوده شده در ایران هست. از وضعیت او چه میدونید و مقامات آمریکایی، مقامات FBI چه گفتن به شما؟ سلام. بعد از تقریبا 1 سال میشه که پدرمو گرفتم. ما باورتون میشه هنوز هیچی نمیدونیم، یعنی حتی هنوز نمیدونیم که کجا گرفتنش. 1 سال داریم تلاش میکنیم که ببینیم چه اتفاقی براش افتاده، کجا نگرش داشتن. هیچ کی رو بهش راه نمیدن، هنوز وکیلمون رو پیشش راه ندادن. نمیدونیم تا چه وضعیتی هست. آخرین بار که تونست با همون صحبت بکنه تقریبا 2 ماه پیش هستش که دیگه بهش اجازه ندادن با ما صحبت بکنه و خیلی خیلی نگرانش هستیم که چه جوری دارن ازش مواظبت میکنن، کجا هستش، در چه وضعیتی هستش. ما هیچ چیزو نمیدونیم هنوز. وزارت خارجه ایران این ماجرای تلاش برای ربودن خانم علی نژاد و 4 نفر دیگر رو مضحک خونده، ولی اون چیزی که مضحک نیست اتفاقی است که برای خانواده شما افتاده. این اتفاق واقعا برای شما افتاده و فقط هم داستان ربودن پدر شما نبود. چند سال قبل در خود کالیفرنیا هم سعی کرده بودن به او صدمه بزنن.
بله، این چیزی که خیلی وقت دارن میکنن. یعنی تو این 10 سال اخیر فقط یک بار نبوده که یکی رو فرستادن، یه مأمور فرستادن به آمریکا دم خونه ما، یکی رو چیز کردش که بیاد پدر منو بکشه. و جوری هم نبودش که بیاد مثلا یه بمب بذاره و بگه ما ترورش کردیم. قرار بودش با ماشین بیان زیرش بکنن و مثل تصادف بمونه. بعد از اونم بارها بوده که آدما سعی کردن خودشون رو نزدیک به پدرم بکنن، بهش زنگ بزنن، کارایی بکنن که از کشور بکشنش بیرون. یکی دو بار نبوده، خیلی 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 بارها پیش اومده که این کارو کردن و بالاخره الان موفق شدن. برای این هستش که 1 سال ما داریم داد میزنیم میگیم کمک بکنیم، کاری بکنیم، چون که این یه روشی شده که بخوان آدمایی که بیرون از کشور دارن به مردم ایران کمک میکنن رو ساکت بکنن، از بین ببرنشون. این یه روش، یک چیز اتفاقی نیستش که برای خانم مسیح نژاد داشت اتفاق میافتاد. روششونه و دارن با این روش ادامه میدن. ما با جلوشون رو بگیریم. درخواست شما از دولت آقای بایدن چیه؟ درخواست من هنوز همینه که توی این حرفایی که الان دارن تو وین میزنن، اول همه حرف حقوق بشر باشه، همونجا با همون آدما، نه توی اتاق دیگه، نه یه بحث دیگه باشه. اول همه باید حقوق بشر باشه. آدمایی رو که گرفتن باید آزاد بکنن، بعد میتونن راجع به چیزای هسته و پلیتیک و بیزنس و این چیزا صحبت بکنن. اول حقوق بشر، اول آدما، اول جون آدما و اینکه ما میتونیم آزادیمون رو اینجا داشته باشیم و زیر حکومت ترس و لرز حکومت زندگی نکنیم. خانم شارمت، در این ادعانامه ناحیه جنوبی نیویورک به پرونده پدر شما هم اشاره شده. اگر اشتباه میکنم من اصلاح بکنید. پدر شما شهروند آمریکا نبود، شهروند آلمان بود ولی ساکن ایالات متحده بود. آیا در این 1 سال که گذشته تقریبا FBI با شما در تماس بوده؟ اگر میتونید در موردش صحبت کنید. چون هنوز در اینوستیگیشن هستش نمیتونم زیاد در موردش صحبت بکنم، ولی هم با اینتلیجنس اینجا تو آمریکا FBI در تماس هستیم و اونا تلاش میکنن و هم با آلمان و این کار ادامه پیدا میکنه. آیا از سمت خود جمهوری اسلامی تا به حال به شما پاسخی دادن؟ هیچی. ممنونم از شما. غزال شارمت، فرزند جمشید شارمت از کالیفرنیا با ما. نگاهی دوباره به مهمترین خبرهای تیتر اول امشب. پلیس فدرال آمریکا FBI گفته سرویس‌های اطلاعاتی ایران به دنبال ربودن مسیح علی نژاد و چند نفر دیگه از آمریکا، کانادا، امارات و بریتانیا بودند. حسن روحانی رئیس جمهوری ایران درباره مذاکرات احیای برجام گفته فرصت دولت 12 رو از دستش گرفتند. امیدواریم دولت 13 کار رو تکمیل کنه. امارات متحده عربی رسما سفارتش رو در تل‌آویو افتتاح کرد. و تا دقایق دیگر پاسخ اصغر فرهادی، کارگردان مشهور ایرانی، به خبرنگار ایران اینترنشنال در فستیوال فیلم کن. حسن روحانی رئیس جمهوری ایران امروز گفته در ماه‌های گذشته فرصت‌ها از دولت او برای احیای برجام گرفته شده. مرزاد بروجردی رئیس دانشکده امور بین‌الملل مؤسسه ویرجینیا تک از لس آنجلس با ماست. آقای بروجردی، به نظر شما فرصت از دولت آقای روحانی گرفته شده یا اصلاً از اول هم برنامه بر این بود که اگر توافقی هم صورت میگیره موکول بشه به دولت جدید؟ بله، من فکر میکنم که ما چیزی که در مسئله برجام واقعا مشهود شد این بود که سیاست داخلی در ترسیم سیاست خارجی نقش مهمی داره. وقتی که آقای ظریف اومد از دعوای میدان و دولت صحبت کرد یا وقتی که مجلس آذر سال گذشته اون طرح عدم رعایت پروتکل الحاقی رو صحبت کرد، نشان داد که تصمیم گیرنده تنها دولت نیست و نهادهای دیگه از بیت رهبری گرفته تا سپاه پاسداران در تعیین سیاست خارجی ایران نقش دارن. حالا آقای روحانی این حرف رو به این معنی گفته که دخالت این نوع نهادها اجازه به اصطلاح برقراری یک رابطه رو از ما گرفته. فکر میکنم که داره اذعان میکنه که این 3 ماهی که در مذاکرات وین شده واقعا به جایی نرسیده. انتظارم است که با روی کار اومدن دولت آقای رئیسی مذاکرات وین
دوباره به شکل خیلی آهسته‌ای آغاز بشه و احتمالاً با اتخاذ مواضع سختری که از طرف ایران ممکنه صورت بگیره نمیشه این چشمانداز رو داشت که خیلی راحت در عرض چند ماه آینده در رابطه با برجام به یک توافقی برسن و متاسفانه این به منزله این هست که تبعات اقتصادی این مسئله که دودش واقعا در چشم مردم میره کماکان ادامه خواهد داشت. آقای بروجردی اجازه بدید بخشی از اظهارات رئیس جمهوری ایران رو بشنویم و بعد دوباره با شما ادامه میدیم. امروز یک سفره آماده‌ای هست. حالا این سفره آماده باید این در باز شه، بیان کنار این سفره مردم قرار بگیرن. سفره آماده است، کار آماده شده. حالا قاعدتاً فرصت دولت 12 از دستش گرفتند ولی خب دولت 13 انشالله امیدواریم که بتونه این کار رو تکمیل بکنه. ما هم خوشحالیم از این که فرق نمیکنه از این که دولت 12 موفق باشه، دولت 13 موفق باشه، ولی خب در این که 4 ماه، 5 ماه، 6 ماه فرصت از دست رفت بسیار بسیار متاسفیم. آقای بروجردی، به هر شکلی به درست به غلط یک تصوری در دوران آقای روحانی وجود داشت که مثلا دولت او دولت میانه رو هست. الان در دولت آقای رئیسی که اتهامات جدی حقوق بشری هم علیه او مطرح است و با اقداماتی مثل همینی که در ابتدای خبر هم گفتیم، تلاش جمهوری اسلامی برای ربودن منتقدانش، روزنامه‌نگاران در کشورهای دیگر، فکر می‌کنید آیا این فشارهایی که بر دولت بایدن الان داره وارد میشه ممکنه تغییر موضعی ایجاد بکنه در روند مذاکرات؟ نگاه دولت امریکا مسئله اتمی ایران آنچنان مهم است که اتفاقاتی مانند آدمربایی که امروز مطرح شده یا فعالیت‌های تروریستی دیگر جمهوری اسلامی لزوماً رو باز نمی‌داره از اینکه بخوان به توافق برسن. ببینید برای درک این مسئله هم با در نظر گرفتن و احترام کامل به مسئله نقض حقوق بشری که داره انجام میشه، این رو هم باید در نظر بگیرید. شما خودتون رو بذارین جای هر رئیس جمهور امریکا. هر رئیس جمهور امریکا که فکر بکنه در زمان زمامت ایشون ایران به یک قدرت اتمی تبدیل میشه، برای به اصطلاح در تاریخ نامش به نیکی برده نخواهد شد و بنابراین منطقی هست حالا چه آقای ترامپ باشه، چه آقای بایدن باشه، چه قبل از اونها اوباما و دیگران، همواره تلاششون این باشه که بخوان از مسئله دست یافتن ایران به سلاح اتمی. ولی خب مکانیزمی که این دولت‌ها استفاده کردن متفاوت بود دیگه. آقای ترامپ رو سیستم فشار حداکثری داشت سرمایه گذاری می‌کرد. دولت بایدن کم و بیش شبیه به دولت اوباما روی مذاکره داره سرمایه گذاری می‌کنه. کاملا درسته. اینم برای ارزیابی اونم واقعا باید برگردیم و ببینیم که کارنامه هر کدوم چی بود در دوران تحریم حداکثری آقای ترامپ. اگرچه فشار اقتصادی فراوانی به ایران وارد شد، ولی واقعیتش اینه که توانایی ایران در غنیسازی کماکان ادامه پیدا کرد و این هست که امروز دولت آقای بایدن رو نگران کرده. یعنی دست یافتن ایران به مسئله سلاح اتمی آسانتر از آن چیزی شده وقتی خودشون دارن نظام میکنن و سازمان انرژی اتمی بین‌المللی انرژی اتمی هم داره تایید میکنه که بله غنیسازی در حد 60% هم در ایران انجام شد. فکر میکنید یک دولت ابراهیم رئیسی که یک توافق احیا شده برجام هم در دست داشته باشه چگونه دولتی خواهد بود؟ آیا سعی میکنه که بیشتر با جامعه جهانی روابط حسنه تری برقرار بکنه یا از این موقعیتی که پیش آمده برای سرکوب بیشتر استفاده خواهد کرد؟ با در نظر گرفتن سابقه آقای رئیسی و احتمالاً کسانی که در کابینه ایشون حضور خواهند داشت، متاسفانه آلترناتیو دوم خیلی مشخصتر و واقعیتر به نظر میاد تا اینکه سر سازگاری با جامعه بین‌المللی داشته باشند. من فکر میکنم دولت آقای رئیسی دوران چالش انگیزی خواهد بود، شاید نه به حد دوران آقای احمدی نژاد، به این بابت که حتی اونها هم یک درسایی گرفتن از اینکه لایحه قطعنامه‌های سازمان ملل رو شما ورق‌پاره قلمداد بکنین چه ضربه‌ای بهتون میزنه، اما مواضعشون به شبیه لزوماً دولت آقای روحانی هم نخواهد بود. فکر میکنم سخت‌تر خواهد شد. چینش نیروها برای دولت بعدی مهم است. ببینید اینم یک نکته دیگه مهم هست در اینجا که عزم
رژیم جمهوری اسلامی این هست که امتیاز رو به دولت آقای روحانی ندن و خودشون کسب بکنن. برای مثال فکر بکنین اینکه اسم سپاه پاسداران رو یا بیت رهبری رو از به عنوان نهادهای حامی تروریست بردارن، خب این اگر در دوران آقای رئیسی موفق به این کار بشن، اون رو به عنوان امتیاز و دستاورد خود قلمداد خواهند کرد و نه لزوما دولت پیشین. اینجاها هست که فکر میکنم آقای ظریف هم در اون گزارشی که داره میده و حرفایی که در رابطه با اون نوار قاسم سلیمانی زد داره میگه که خب بله یه جناحی هستن که از پشت خنجر میزنن به خاطر پیشبرد منافع جناحی خودشون و سیاست خارجی رو در این وسط هزینه میکنن. ممنونم از شما. مهرزاد بروجردی، رئیس دانشکده امور بین‌المللی مؤسسه ویرجینیا تک از لس آنجلس با ما. 10 ماه بعد از پیمان صلح بین امارات متحده عربی و اسرائیل، امروز سفارت امارات رسما در تل‌آویو افتتاح شد. سفارت امارات در ساختمان بورس اسرائیل آغاز به کار کرده. این ساختمان بزرگ متعلق به حبیب القانیان از مشهورترین صاحبان صنایع در ایران بود که بعد از سر کار اومدن جمهوری اسلامی اعدام شد. رئیس جمهوری اسرائیل و وزرای خارجه امارات و اسرائیل در مراسم افتتاح شرکت داشتند. سفارت اسرائیل در ابوظبی هم 2 هفته پیش افتتاح شده بود. همکارم بابک اسحاقی از تل‌آویو با ماست. بابک، توافق صورت گرفته بود ولی دیگه این آخرین مرحله از عادی شدن روابط دو کشور بود. بدون شک امروز یک روز تاریخی هستش در اسرائیل. برای اولین بار یک کشور عربی، کشوری در خلیج فارس، کشوری در همسایگی ایران، سفارتخانه خودش را در قلب تل‌آویو باز میکنه و شاید اگر اشتباه نکنم اولین باری هم هستش که رئیس جمهور اسرائیل به سفارتخانه یک کشور میره و اون را گشایش میده. البته آقای لاپید هم قرار بود اونجا باشه، وزیر خارجه اسرائیل، ولی در قرنطینه بود و نتونستش که امروز در اونجا حاضر بشه. پیش از این یک مقداری نگرانی وجود داشت، زیرا بزرگترین امتحان روابط بین اسرائیل و امارات عربی جنگ اسرائیل و نوار غزه بود که بسیاری بر این اندیشه بودند که ممکن استش که در روابط اسرائیل و امارات متحده عربی خدشه‌ای وارد کنه. با اینکه سفیر امارات آقای محمد الخواجه در حین جنگ از اسرائیل خارج شد، ولی 2 هفته پس از اون به اسرائیل بازگشت و امروز سفارتخانه امارات متحده عربی را در همانطوری که گفتین در مرکز تل‌آویو، مرکز بیزنس تل‌آویو، در بورس تل‌آویو بازگشایی کرد. این هم گفته شد که نشانه ای از این هستش که بیشتر روابط امارات متحده عربی و اسرائیل بر مبنای تجارت هستش و قرار هستش که میلیاردها دلار امارات متحده عربی در اسرائیل سرمایه گذاری بکنه و در مقابل اسرائیل هم امارات متحده را از تکنولوژی های پیشرفته‌ای که در دست داره بهره مند بکنه. بابک، اسرائیل با 2 تا کشور دیگر عرب هم روابط دیپلماتیک داره، با مصر و اردن، اما روابطشون به این گرمی به نظر نمیاد بوده باشه. به محض اینکه این توافق ابراهیم صورت گرفت دیدیم تعداد زیادی از گردشگران اسرائیلی به امارات رفتن. آیا اماراتی ها هم برای توریسم و گردشگری به اسرائیل دارن میان؟ سوال خیلی خوبی هستش فرداد. هنوز ما در تل‌آویو اماراتی ها را به زیاد نمیبینیم. توریست ها شاید به خاطر مسئله کرونا هم بوده، ولی به نظر میاد که پس از مسئله کرونا توریست های اماراتی هم وارد اسرائیل بشن. در حال حاضر بیشتر اونهایی که وارد اسرائیل میشن تجاری هستن که برای بیزنس اومدن، اما در مقابل 250,000 اسرائیلی در دوران کرونا از ابوظبی و دبی دیدار کردن. این نشونه اون هستش که همانطوری که گفتی برخلاف روابطی که اسرائیل با اردن و مصر داره که با اینکه صلح بین اونها برقرار هست و سفارتخانه ها هم در 2 کشور بنا شده، اما صلحی بسیار سرد هستش. توریست ها از 2 کشور دیدار نمی کنند. باید گفتش که مسئله اردن مسئله فلسطینیان هم هستش. اردن تولیت و مدیریت مسجد الاقصی را در دست داره و همه اینها نشان میده که هر حساسیت و تنشی در صحن
صحن مسجد الاقصی در اورشلیم شرقی به گونه‌ای با اردن هم برخورد خواهد کرد. اما امارات یک صلح بسیار شاید بگیم یک صلح شاد دارن با هم دیگه. امروز الخواجه سفیر امارات گفتش که این یک رویایی بود که به وقوع پیوست برای اینکه بتونیم ما خاورمیانه‌ای تازه، خاورمیانه‌ای با ثبات و پر از فراوری را ما بتونیم ایجاد بکنیم. رئیس جمهور اسرائیل هرزوگ در مقابل گفتش که اگر 1.5 سال پیش کسی به ما میگفتش که پرچم امارات متحده را ما در غرب تل‌آویو خواهیم دید، شاید کسی باور نمی‌کرد. ما منتظر هستیم که توافق‌های ابراهیم بیشتر پیشرفت کنه و کشورهای دیگری هم با اسرائیل پیوند صلح و دوستی امضا بکنند. ممنونم از تو. بابک اسحاقی همکارم از تل‌آویو با ما. بر اساس آمار وزارت تعاون، کار و رفاه اجتماعی در ایران، قیمت بعضی از کالاهای خوراکی اساسی مثل برنج، لبنیات، تخم مرغ و روغن مایع در 1 سال گذشته از اون چه که حد بحرانی خونده میشه فراتر رفته. بر اساس این آمار، سیب زمینی هم در ماه گذشته به فهرست بحرانی افزایش قیمت اقلام خوراکی اضافه شده. احمد علوی اقتصاددان از استکهلم سوئد با ماست. آقای علوی، یک دوره‌ای بود بالاخره جمهوری اسلامی به کمک سوبسید و اینا بالاخره اقلام حداقلی رو به دست مصرف کننده نهایی در ایران میرسوند. بعدها یک دوره‌ای پیش آمد که سعی کردن یه مقدار اقتصاد رو باز بکنن، ولی نه از اون منافع اقتصاد باز ایرانی‌ها بهره بردن و نه از اون اقلام سوبسیدی. بله همینجوره. متاسفانه نظام اقتصادی ایران معایب هم نظام دولتی رو هم نظام به اصطلاح بازار رو داره. از اونجایی که به هر حال اقتصاد ایران بخصوص بخش دولتیش متمرکزه و همچنین کسر بودجه بسیار کلانی داره، دولت مجبور میشه که به هر حال با استقراض از بانک مرکزی نقدینگی رو روانه بازار کنه و به قول برخی از اقتصاددانان این بدترین نوع مالیات گرفتنه. بنابراین حکمرانی در ایران بسیار بسیار گرانه. هرچند حاکمیت تلاش میکنه که گناه گرانی رو توی گیومه البته به گردن مثلا این کاسب و اون کاسب بندازه، اما باید گفت که گران فروشترین بازیگر عرصه اقتصادی ایران همون حاکمیته که با سیلابه نقدینگی تراز میان بخش حقیقی و بخش پولی رو از بین میبره و در نتیجه ما شاهد تورم هستیم. اما نباید فراموش کنیم که ما در کنار تورم شاهد ناکارآمدی، کاهش بهره‌وری هستیم در اقتصاد ایران و در نتیجه شاهد گرانی هستیم. به یاد بیاریم که بازار ایران یک بازار رقابتی نیست. در عرصه مثلا واردات، دولتی، شبه دولتی‌ها و به هر حال وابستگان به حاکمیت اونجا نقش دارن. به همین دلیل است که ما با شبه انحصار روبرو هستیم و اون باعث میشه که گرانی ترکیب بشه با این تورم و بنابراین در نتیجه خانوار و حتی مؤسسات، شرکت‌ها باید هزینه رو تحمل کنن، حالا یا به شکل کاهش فرزند قدرت خرید، افزایش فقر و همچنین شرکت‌ها به شکل فرزند بحران نقدینگی و اینکه به هر حال مجبور میشن تعدیل نیرو بکنن و اخراج بکنن نیروی کار. بنابراین ما ترکیب به اصطلاح بیکاری و تورم رو می‌بینیم که الان در یکی از بالاترین نقطه به اصطلاح شاخص فلاکت هست این ترکیب تورم و به اصطلاح بیکاری. آقای علوی، از همون موقع که زمزمه‌های احتمال احیای برجام مطرح شد، اون رشد قیمت دلار که همطور هر ماه شاهدش بودیم کم و بیش متوقف شد. هولوش 24,000 تومان، 25,000 تومان همچنان دلار باقی مونده. خب خیلی طبیعتاً چشم دولت ایران به احتمال احیای برجام هست. فکر می‌کنید اگر این توافق حاصل بشه چقدر ممکنه بتونن این گرانی‌های افسار گسیخته رو کنترل بکنن؟ خب اگر بنا به اصطلاح توافق بسیاری از اقتصاددان‌ها این تورم مایه و پایه اون این ناترازی، عدم تعادل میان بخش حقیقی و بخش به اصطلاح پولی باشه به علت کسری بودجه، در کوتاه مدت، میان مدت و حتی بلند مدت انتظار نمیره که بودجه به تراز برسه. چرا؟ برای اینکه این بودجه رانتیه، امتیاز باید داده بشه به وابستگان به حاکمیت، به نهادهای سیاسی اقتصادی. بنابراین فکر این که ما در بلند مدت 5 ساله فرضاً شاهد تراز بودجه باشیم رو باید از سر به اصطلاح باید فراموش کرد. بنابراین تا وقتی این عدم تراز
اعتراض وجود داره، به اصطلاح تورم هم وجود داره. حالا گیرم برجام فرضاً مشکلش حل بشه، با توجه به رانتا و فسادی که باعث میشه این منابع از بین بره و به تولید بر نگرده، انتظار نمیره که حتی با پیوستن به برجام یا احیای اون مشکلات حل بشه. کما اینکه ما در دوره حتی قبل از تحریم ها، یعنی قبل از دولت نهم و دهم ما شاهد به هر حال تورم شدید بودیم، بخصوص در عرصه مسکن. و باز به قول خود کارشناسان حاکمیت در مرکز پژوهش‌های مجلس، تورم در ایران نهادینه است در حد 20% و این یکی از بالاترینه. یعنی حتی تورم از این چیزی که هست به نصف اون کاهش پیدا بکنه، یک تورم بالا نزدیک 20% که یکی از بالاترین تورم ها در دنیاست. و بنابراین این هزینه است که ناکارآمدی حاکمیت و حکمرانی گران تحمیل میکنه به اقتصاد ایران و در نتیجه به بازیگران از جمله خانوار و مؤسسات. فکر میکنید چه بخشی از این ناکارآمدی ها مربوط به مسائل همین سیاسی هست و نقشی که ایران در جامعه جهانی بازی میکنه و در واقع تنشی که با ایالات متحده و دیگر کشورها داره، و چه بخشی از اون مربوط به مدیریت ناقص اقتصادی است که ممکن حتی در یک کشور نرمال هم کم و بیش پیش بیاد؟ خب به دقت ریاضی نمیتوان این رو تعیین کرد. اون چیزی که هست حالا بر اساس به اصطلاح زبانی که در اقتصاد به کار میره نوعی تخمین است. به نظر میاد متغیرهای گوناگونی در کنار هم مؤثره. یکی مسئله تحریم هاست، اما اون کفایت نمیکنه، کافی نیست برای توضیح این ماجرا. بعد مسئله بهره‌وری پایینه که خود حاکمیت برش توافق داره و اون حکمرانی گران است. یعنی تصور بکنه یک خدمت دولتی که در ایران به اصطلاح عرضه میشه، قیمت تمام شدهش بسیار بالاتر از کشورهای منطقه است. بجز این مسئله تنش داخلی و بین‌المللی که این تنش که به صورت ریسک بالاست، باز به قول مؤسسات مدیریت ریسک و به اصطلاح اعتباری، چون من تلاش میکنم که خیلی واقع گرایانه صحبت کنم و منتسب کنم اطلاعات رو به نهادها، بر اساس اون چون ریسک بالاست بنابراین طبیعی است که گران تمام میشه کالاها، برای اینکه ریسک به معنی هزینه است. بنابراین متغیرهای مختلفی این تورم رو توضیح میده که به نظر نمیاد که با توان مدیریتی این حاکمیت حتی با جابجایی دولت بشه کاری برای اون کرد. ممنونم از شما. احمد علوی، اقتصاددان از استکهلم پایتخت سوئد. نهمین روز جشنواره فیلم کن با کنفرانس خبری فیلم قهرمان ساخته اصغر فرهادی آغاز شد که در اون فرهادی به سوالات خبرنگاران و منتقدان سینمایی پاسخ داد. فیلم قهرمان دیروز در این جشنواره به نمایش درآمد. همکارم آرام بلندپس که در نشست خبری امروز در کن حضور داشته، از محل فستیوال فیلم کن در جنوب فرانسه با ماست. آرام میدونم که خودت هم با آقای فرهادی صحبت کردی. بله، فردا سال اول یعنی نشست خبری امروز با سوال من آغاز شد. قبل از اینکه من بیام جشنواره فیلم کن، چون میدونستم که آقای فرهادی اینجا حضور داره، روی اینستاگرامم از مخاطبین آقای فرهادی پرسیدم که چه پرسشی دارن از اصغر فرهادی. خیلی سوالها شبیه به هم بود. میتونم بگم که حول 2 موضوع مختلف سوال پرسیده بودن که من اون چیزی که بیشتر سوال شده بود رو مطرح کردم، چرا که فقط میتونستم یک سوال از ایشون بپرسم. حالا اگه دوست دارید بریم با هم ببینیم این پرسش و پاسخ رو، قسمتیش رو. یه بخشی از مخاطبین فارسی زبان شما همیشه این انتقاد رو داشتن که فیلم‌های شما به مسائل روز و حال مردم امروز ایران که حال خوبی نیست نمیپردازه. 2 تا شکل کار وجود داره. یه موقع است که شما در واقع مستقیم یه سیستمی رو دارین نقد میکنید و مقابل سیستمی. این یه نوع سینماست. یه موقع است که در واقع جامعه رو در واقع داری نقد میکنی و اون عده فکر میکنن که اگر یه جامعه رو نقد میکنی یعنی این که سیستم رو در واقع فراموش کردی. اینجوری نیست. اینا تأثیر سیستم بر جامعه، این 2 تا رو هم تأثیر.
خب این تنها یک قسمتی از پاسخ ایشون بود. من اگه بخوام خیلی خلاصه برای شما اون چیزی که من متوجه شدم رو بگم، این هستش که شیوه و روش آقای فرهادی ایستادن مستقیم در برابر ظلم نیست. اون چیزی که من متوجه شدم در پاسخ ایشون که خیلی روشن بود اینه که سبک ایشون مقابله با جهل هستش. آرام، فیلم آقای فرهادی میدونم که نظر بسیاری از منتقدان رو به خودش جلب کرده، ولی تنها فیلم حاضر در جشنواره نیست. یکم از حال و هوای اونجا بگو، چه فیلم‌های دیگری در این روزهایی که گذشت به نمایش در اومدن و امیدواری‌های اصلی برای کدوم فیلم هست؟ من اول برگردم به اکران فیلم آقای فرهادی که روز گذشته بود، چون خودم داخل سینما بودم و سالن پر بود از تماشاچی و وقتی که فیلم تموم شد میتونم بگم که تماشاگران بدون اغراق 7 دقیقه براش دست دادن و وقتی که از سالن اومدن بیرون، خب ایرانی ها، اون کسایی که دستی در فیلم دارن و فیلمساز هستن، معتقد بودن که نخل میبره. اما اگر بریم سراغ منتقدین سینمایی و مجله های مختلفی که در طول این مدت فیلم های مختلف رو دیدن و نقد نوشتن و ارزشیابی کردن، میتونم بگم که فیلم انت ساخته کارگردان فرانسوی لیوس کاغاس و همینطور فیلم ژاپنی درایو مای کار ساخته ریوزو هاماگوچی به همراه فیلم اصغر فرهادی 3 تا نخل گرفتن. تنها تفاوت فیلم فرهادی با 2 تا فیلم دیگه انت و درایو مای کار اینه که اونها 21 ستاره دارن و فیلم اصغر فرهادی تنها 10 ستاره داره. اما نکته دیگه ای که هستش اینه که فیلم انت تا این لحظه یک نقد منفی گرفته، اما فیلم درایو مای کار و فیلم فرهادی این نقدهای منفی رو ندارن. فیلم های دیگه هم در جشنواره هستن که خب در بخش های مختلف میبینیم که سر و صدای زیادی کردن، ولی خب ما امیدواریم که اصغر فرهادی، کارگردانی که 2 تا اسکار برده، خرس طلایی، خرس نقره‌ای برده، بتونه امسال نخل طلا رو به ایران ببره. ممنونم از تو آرام بلندپز، همکارم از محل فستیوال فیلم کن در جنوب فرانسه. ما هم آرام میرسیم به پایان تیتر اول امشب. اگر دیدید که امشب به زیر ذره‌بین نداشتیم و مشکلات گرافیکی داشتیم، ببخشید، ما رو یک مشکل فنی بود در دیوار کنار دست من. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال هم ببینید. حتما در جریان هستید. زیرنویس فارسی و چند زبان دیگر هم هست، به خصوص برای ناشنوایان فرصتی است تا بتونن این برنامه رو به صورت زیرنویس هم ببینند. برنامه بعدی ما شنبه خواهد بود. تا اون هنگام بدرود.